یه فیلتر قدیمی با یه خروجی مدرن. فیلتر کالر 7 تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورایی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانشپیشه. توی این ویدیو قراره که به صورت کامل با فیلتر کالر 7 تو فتوشاپ آشنا بشیم و ببینیم که از این فیلتر چه جاهایی میتونیم استفاده بکنیم و چه کاربردهایی داره. بریم با هم شروع بکنیم. فیلتر کالر 7 که میخوایم ازش استفاده بکنیم یه فیلتر گرافیکی هست که میاد و تصاویر رو شبیه به چاپ‌های قدیمی روزنامه‌ای یا در واقع سبک کمیک بوک شبیه سازی میکنه. این فیلتر چجوری کار میکنه؟ در واقع توی چاپ‌های قدیمی وقتی که نمیتونستن طیف‌های رنگی رو پرینت کنن میومدن از نقاط استفاده میکردن برای این کار و نقاط رو روی هم قرار میدادن و با قرار گرفتن اون نقاط رنگی طیف گسترده از رنگ‌ها ایجاد میشد و چاپ‌ها انجام میشد. حالا این فیلتر دقیقاً به همین صورت میاد برای ما این کار رو انجام میده. وارد منوی فیلتر میشم و توی دسته‌بندی پیکسلیت اولین گزینه‌ای که داریم کالر 7 هست. الان می‌خوایم با هم دیگه نحوه کار کردن با این فیلتر رو یاد بگیریم. توی این پنجره 4 تا کانال رنگی در اختیار ما گذاشته که همون CMYK یا رنگ‌هایی هستن که توی جلسات اول در موردشون توضیح داده بودم که میاد و با استفاده از این 4 تا رنگ توی دستگاه‌های چاپ پرینت‌ها برای ما انجام میشه. کانال اول رنگی ما فیروزه‌ای هست، بعد ارغوانی، زرد و مشکی. عددی که ما جلوی این کانال ها وارد می کنیم در واقع زاویه یا جهت قرارگیری این دایره های رنگی هستن که ما میتونیم از 0 تا 360 بهشون یک عدد اعمال بکنیم و عددی که این بالا میتونیم وارد بکنیم ریدیس یا شعاع اون دایره هست که البته این شعاع دایره ها به صورت متفاوت ایجاد میشه و عددی که ما اینجا وارد میکنیم بزرگترین یا ماکسیموم شعاعی هست که میتونه توی اون دایره ها ایجاد بشه. با همین تنظیمات پیش‌فرضی که خود فتوشاپ داخل این پنجره قرار داده، من دکمه اوکی رو میزنم تا ببینید چه اتفاقی میفته. وقتی که ما از دور به این عکس نگاه میکنیم همون طیف‌های رنگی رو میبینیم که توی عکس قبلی داشتیم، با این تفاوت که انگار یه ذره کیفیت عکس پایین‌تر هست، مثل عکس‌های قدیمی شده. اما اگر من بیام زوم شم داخل تصویر میبینید که تصویر ما تشکیل شده از 4 تا دایره‌های رنگی هست که با قرار گرفتن این دایره‌های رنگی روی همدیگه بعضی جاها رنگ‌های جدید یا طیف‌های رنگی جدیدی هم ایجاد شده. پس کل این عکس من از دایره‌ها تشکیل شده. حالا من یه کنترل زد میزنم و مجدد میرم توی فیلتر کالر 7. اگر داخل ریدیس به جای شعاع 8 که یک عدد تقریبا کوچیکی هست من یه عدد بزرگتری بزنم، مثلا 50 پیکسل و اوکی بکنم، الان میبینیم که دایره ها رو به وضوح بیشتری میبینیم و تصویرمون دیگه کاملا واضح نیست. مجدد من کنترل زد میزنم و وارد این فیلتر میشیم. حالا اگر دقت بکنید این زوایا رو به صورت پیش‌فرض خود فتوشاپ یک سری اعداد قرار داده. توی چاپ‌های قدیمی که می اومدن و با استفاده از نقاط چاپ رو انجام میدادن یه سری زوایای خاص برای این کانال‌های رنگی استفاده میشد که الان من اونها رو هم براتون وارد میکنم تا به اون صورت هم ببینید که نتیجه کار به چه صورت میشه. برای کانال 15 75 0 و 45 میزان ماکسیموم شعاع رو هم کم میکنم و مجدد اوکی رو میزنم. این بار میبینیم که زوایای قرارگیری دایره هامون متفاوت شده و توی کلیت کار یه تفاوت ریزی وجود داره. حالا کاری که میخوایم این جلسه بکنیم این هستش که ما الان با یک فیلتری که شبیه سازی نوستالژی و قدیمی داریم آشنا میشیم، اما ازش میخوایم یک خروجی کاملا مدرن بگیریم. قبل از اینکه بریم و پروژه‌مون رو با هم انجام بدیم میخوام بهتون سبک کمیک بوک و رترو رو هم نشون بدم تا ببینید که دقیقاً اونها از این حالت چاپ استفاده میکردن و کاملا حس و حال همون سبک ها رو برای ما ایجاد میکنه. خب همونطور که میبینید من کمیک بوک رو سرچ کردم و داخل قسمت ایمیج اگر وارد بشیم یه سبک مجلات آمریکایی هستش که تصاویر کاملا با رنگ‌های شاد و
خطوط دورشون مشکی رنگ و نوشته هایی که روش استفاده می شده هم خیلی کم و با فونت های خاصی بوده. پس این سبکی هستش که خیلی ازش توی چاپ های آفست که در واقع همون حالت دات پرینتینگ هستش استفاده می شده. و سبک بعدی هم رترو که حالت نوستالژی و قدیمی طور داره. حالا اگر من در قالب یک عکس بخوام این دوتا سبک رو هم بهتون نشون بدم، میبینید که این حالت رترو هست و این حالت کمیک بود. حالا میام و یک کنترل زد میزنم تا عکسم برگرده به حالت قبلی خودش. برای اینکه پروژه این جلسه‌مون رو انجام بدیم، من میام یک مستطیل به اندازه کل صفحه هم ترسیم میکنم. توی قسمت فیل به جای اینکه سالید کالر داشته باشه یک گرادینت یا طیف رنگی بهش میدم و از یک طیف سیاه و سفید استفاده میکنم. اما این طیف سیاه و سفیدی که میخوایم استفاده بکنیم روی تغییراتی توش ایجاد میکنیم. توی قسمت وسط من یه دستگیره ایجاد میکنم و رنگش رو با دبل کلیک مشکی میکنم و دو طرف کارمون رو سفید میکنیم. پس ما یه طیف رنگی سفید به مشکی ایجاد کردیم که بازه خاکستری داخلش داره، اما من میام روی دستگیره مشکی کلیک میکنم و این بازه خاکستری رو یه مقدار بزرگتر میکنم. زاویه قرارگیریش رو هم تغییر میدم تا به صورت 45 درجه باشه. یه مقدار دیگه هم طیف خاکستریش رو بیشتر میکنم. حالا چرا این کار رو انجام دادیم؟ من میام و لایه هام رو باز میکنم. یک بار دیگه این لایه رو خاموش میکنم و مجددا رو همین لایه اصلی فیلتر کالر هفتم رو اجرا میکنم. این بار به جای اینکه بیام و زوایای متفاوتی روی عکسم ایجاد بکنم، زوایای مساوی روش ایجاد میکنم. یعنی بهش مثلا میدم زاویه 0. اندازه دایره رو هم بزرگ میکنم تا بهتر بتونیم ببینیم و اوکی میکنم. اگر دقت کنید چون دایره های رنگی ما زاویه یکسان دارن، در واقع انگار روی هم قرار گرفتن و دیگه ما تمام رنگ ها رو نمیبینیم و هم پوشانی دارن در واقع این رنگ ها با هم دیگه و فقط دایره مشکی رنگی که غالب هست و دیده میشه. حالا کاری که ما میخوایم بکنیم این هستش که همین فیلتر رو دقیقاً به همین صورت، یعنی با زوایای مساوی، اما بیایم روی این طیف رنگی سیاه و سفید ایجادش بکنیم. پس من میام فیلتر رو باز میکنم، پیکسلیت کالر هفتم، یه پیام به من میده من یک شکل کشیده بودم، پس از من میپرسه که آیا اون شکل رو میخوای رسترایزش بکنی یا کانورت تو اسمارت آبجکت. من گزینه کانورت تو اسمارت آبجکت رو انتخاب میکنم. حالا پنجره کالر هفتم برای من باز میشه. بهش میگم که با زوایای مساوی و همین اندازه روی این شکل برای من این فیلتر رو اعمال کن. همونطور که میبینید چون ما اینجا فقط رنگ سفید مشکی و طیف خاکستری رو داشتیم، دیگه روی سفید و مشکی این دایره ها ایجاد نمیشه و فقط توی اون طیف رنگی خاکستری ایجاد میشه و به علت اینکه داخل تصویر ما هیچ رنگی وجود نداره، دیگه اصلا خبری از اون دایره های رنگی نیست و ما فقط و فقط دایره مشکی رنگ میبینیم. پس تفاوت زاویه های مساوی و اینکه ما از طیف سیاه و سفید استفاده کنیم توی این فیلتر این نتیجه رو برای ما به وجود میاره. حالا اگر من روی کالر هفتم دبل کلیک بکنم و زاویه کانال های رنگیم رو تغییر بدم، یعنی به جای اینکه مثلا بهش 0 بدم این بار بهش زاویه 20 درجه رو بدم و اندازه دایره هام رو هم یه مقدار بزرگتر بکنم، دکمه اوکی رو میزنم، میبینیم زاویه قرارگیری دایره هامون متفاوت میشه. پس عددی که ما میدیم برای زوایا توی نحوه قرارگیری و زاویه دایره هامون تاثیر میذاره که با توجه به سلیقه خودمون میتونیم این کار رو انجام بدیم. حالا این لایه رکتانگلی که ما داریم
و یه فیلتر بهش اعمال کردیم رو میان و بلندینگ مودش رو تغییر میدیم و به جای حالت نرمال میذارم رو حالت لایتن. چه اتفاقی میفته؟ ما قبلا با گزینه‌های بلندینگ مود آشنا شدیم. توی دسته‌بندی لایتن ها که روشن ها هستن، اتفاقی که میافتاد این بود که از بین اون لایه های ما میومد و تون های روشن رو به عنوان مبنا انتخاب میکرد و استفادهشون میکرد. اتفاقی که میفته چی هستش؟ بین این دوتا لایه‌ای که ما داریم یه لایه رنگیه و یه لایه سفید و مشکیه. قطعا رنگ سفید روشن ترین رنگیه که توی طیف های رنگی وجود داره و رنگ مشکی تیره ترین رنگه. پس از این لایه بالای ما سفیدها رو کاملا نگه داشته، اما قسمت های مشکیش حذف شده و به جای اون رنگ لایه زیری رو ما داریم میبینیم. یعنی اگر همین لایه رو من بیام به جای لایتن بهش گزینه مولتیپلای رو اعمال بکنم، کاملا برعکس اون اتفاق میفته. یعنی مشکی ها رو نگه میداره و سفیدها رو میاد برای ما حذف میکنه. با توجه به اینکه ما قسمت وسطمون رو که کلیت عکسمون هست و میخوایم دیده بشه رو مشکی قرار دادیم، الان میایم روی دسته‌بندی روشن ها یا لایتن قرار میدیم تا قسمت های سفید رو نگه داره و به جای پیکسل های مشکی لایه زیری رو ما ببینیم. پس میبینید که از اون فیلتر کاملا نوستالژی و قدیمی ما یک کار مدرن اومدیم ایجاد کردیم. زمانی که ما توی پروژه ها بخوایم اشکال هندسی مختلف رو ترکیب بکنیم با تصاویرمون و بخوایم از بلندینگ مودها استفاده بکنیم، کاری که میتونیم انجام بدیم این هستش که ما میتونیم تصاویر سیاه و سفید رو از اینترنت دانلود بکنیم و روی تصاویرمون استفاده بکنیم و این حالتی که الان ایجاد کردیم و با اشکال متفاوت میتونیم اعمال بکنیم. اما کاری که کالر هفتم برای ما میکنه ایجاد دایره هست، در واقع ایجاد نقاط هست و ما برای ایجاد این حالت و این شکل تونستیم از این فیلتر استفاده بکنیم. اما شما میتونید هر حالت و هر شکلی که مد نظرتون بود رو با دانلود کردن از اینترنت و وارد کردن اون عکس داخل فتوشاپتون همین در واقع بلندینگ مود رو روش اعمال بکنید و اون تصویری که مد نظرتون هست رو ایجاد بکنید. امیدوارم که این توضیحات و این دستور به کارتون بیاد و بتونید ازش استفاده بکنید. اگر ویدیوی ما رو دوست داشتید لایک بکنید. خوشحال میشم که با ما در ارتباط باشید و اگر سوالی داشتید از ما بپرسید. فایل های پروژه ها داخل کانال تلگرام قرار میگیره. خدا نگهدار.